تکدیگری در تهران به شکل سازمان یافته‌ای درآمدهای کلان ایجاد کرده و با وجود هشدارهای اجتماعی فعالیت این شبکه ها همچنان ادامه دارد و با معضلی جدی برای مدیریت شهری تبدیل شده است. توجه شما را به گزارش همکارم در این زمینه جلب می‌کنم. تکدیگری در تهران به معضلی سازمان یافته و پیچیده تبدیل شده است که درآمدهای هنگفتی را نصیب شبکه های فعال و باندهای پیچیده و مافیایی در این حوزه می کند. گزارش ها نشان می دهند که برخی کودکان متکدی روزانه بیش از 3 میلیون تومان درآمد دارند و شبکه های تکدیگری در پایتخت به صورت کاملا مدیریت شده فعالیت می کنند. این شبکه ها شامل گروه هایی از خانواده ها و افراد معتاد هستند که برای تأمین هزینه های زندگی یا اعتیاد خود دست به تکدیگری می زنند. این افراد با پوشش های مختلفی چون دست فروشی، فروش گل و فال در مناطق مختلفی از شهر به ویژه مراکز خرید و بیمارستان ها فعالیت می کنند و به روش های متفاوتی از شهروندان درخواست پول دارند. برخی گزارش ها نیز نشان می دهند که بسیاری از این کودکان متکدی مجهز به دستگاه های کارتخوان هستند و از راه های غیر قانونی و پیچیده اقدام به کسب درآمد می کنند. همچنین تردد این کودکان در مترو و مراکز خرید نگرانی های اجتماعی فراوانی به وجود آورده و بسیاری از شهروندان معتقدند که مقابله با این پدیده نیازمند توجه جدی تر نهادهای مسئول است. در حالی که مدیریت شهری تهران ساماندهی تکدیگری را از وظایف شهرداری می‌داند، عدم همکاری مؤثر بین نهادهای مسئول و ضعف در نظارت بر این شبکه‌های سازمان یافته موجب ادامه فعالیت آنها در سطح گسترده شده است. امید فراغت، خبرنگار و فعال رسانه‌ای از تهران پیرامون این گزارش مهمان ما هستند. سلام آقای فراغت، با توجه به گزارش‌های موجود درباره درآمدهای کلان شبکه‌های تکدیگری در تهران، چرا نهادهای مسئول در مقابله با این معضل جدی‌تر و هماهنگ‌تر عمل نمی‌کنند و چرا با وجود هشدارهای اجتماعی تکدیگری سازمان یافته در تهران همچنان ادامه دارد و کنترل نشده است؟ بفرمایید. درود و ادب و احترام. من ابتدا میخوام اینطور به سوالتون پاسخ بدم که شنوندگان و مخاطبین راحت درک کنن. ما جامعه‌ای هستیم، کشوری هستیم که سالها تحریم هست. خود به خود تحریم جامعه رو بیمار میکنه، هم سیستم رو بیمار میکنه و هم جامعه رو بیمار میکنه. نتیجه تحریم این میشه که الان 30 میلیون نفر زیر خط فقر دارن توی جمهوری اسلامی دارن زندگی میکنن. حالا برگردیم به پاسخ دادن به پرسشتون. تکدیگری یعنی گدایی کردن، حس ترحم مردم رو برانگیختن و فریب دادن مردم برای اینکه وجهی رو دریافت کنن. و این موضوع هم تبدیل شده به یک هولدینگ تکدیگری در جامعه ما. خب وقتی که مافیاها میبینن که به راحتی میشه حس ترحم مردم رو برانگیخت و مردم رو فریب دادن، چرا میفهمن مردم فریب میخورن؟ خب میبینن مردم توی پاره ای از موضوعات اقتصادی فریب خوردن، تو موضوعات سیاسی فریب خوردن و حتی وقتی میشه مردم رو تو موضوعات مذهبی فریب داد، قاعدتا وارد این عرصه میشن که جولان میدن و در تمام شهرهای بزرگ ما هم وجود داره. این که چرا دستگاه هماهنگ میکنن، مگر 45 سال تونستن با فساد مبارزه کنن؟ الان هر انتخاباتی که در کشور میشه شعار اصلی نامزدها اینه که ما میخوام با فساد مبارزه کنیم. 45 سال با فساد مبارزه نشده و وجود داره. پس تکدیگری هم مثل یک موزل منفی اجتماعی مثل فساد در جامعه وجود داره و دارن کارشون رو انجام میدن و متاسفانه هیچ برخوردی هم نمیشه. بدون تعارف میگم، بعضی مواقع حتی مشاهده شده که سیستم، حالا بعضی افراد متخلف میان درصد میگیرن از رئیس رؤسای این باندهای مافیایی تکدیگری و این واقعیت رو نمیشه کتمان کرد، وجود داره در جامعه ما و انقدر درآمدشون سرشاره که اونها هم درآمد
دارم پیدا میکنم. من یه مثال بازم ساده بزنم که تفهیم بشه. ببینید، میان تو این ایام میگن ما میخوام افغانی ها رو از کشور خارج کنیم. 50 افغانی مثلا غیر مجاز رو که توی جامعه میگیرن میبرن اردوگاه، خود به خود 10 تاشون رد مرز میخورن و اون 40 تا معلوم نمیشه چی اتفاقاتی میفته که بازم در شهر ما وجود دارن. بدون تعارف ما جامعه بیمار هستیم، تو جامعه بیمار هم همه چی وارونه میشه و اصلا نمیشه انتظار داشت چیزی درست بشه. ما توی شیب، به قول گفتن توی شیبی هستیم لرزان و توی این لرزش و توی این به قول گفتنی نامتعادلی چیزی نمیشه درست شد. امیدوارم سیاست‌های کلان درست بشه تا ما بتونیم به قول گفتنی این معضلات رو نبینیم. واقعا دارم بدون صادقانه میگم، دارن جامعه میفهمه تک دیگری آسون‌ترین شغل شده، راحت درآمد زیاد، چون راحت میتونن مردم رو فریب بدن. بله، ممنونم. با تشکر از امید فراغت، خبرنگار و فعال رسانه‌ای از تهران که پیرامون این گزارش دعوت ما را پذیرفتند.